وزارت کورهای داخلی یک در نویه فردوسی با عریضه زن 34 ساله ساکن پایتخت مراجعت نموده است که روز 20 سپتامبر سال 2021 تخمینا ساعت 13:30 دقیقه شخصان نامعلوم با روی پنهانی از داخل مغازه طلاواریش واقع در بازار کاروان یک جفت گوشوار طلایی را دزدیده از جای حادثه غیب زدند. ضرری رسانیده شده 5000 سامانی را تشکیل می‌دهد. هنگام گذرانیدن چاره‌بینی‌های اپراتیوی جستجویی از جانب کارمندان میلیسیا زن 36 ساله ساکن نویه واسه با گمان صادر نمودن جنایت دزدی دستگیر کرده شد. از روی این حادثه تفتیشات ادامه دارد. هنگام گذرانیدن چاره‌بینی‌های اپراتیوی جستجویی از جانب کارمندان میلیسیا مرد 32 ساله ساکن شهر بوستان با گمان صادر نمودن کردار قلابی دستگیر کرده شد. نامبرده 28 آگوست سال 2021 برای فریب به باوری مرد 40 ساله ساکن نویه ذکر گردیده در آمده. از او 255,000 سامانی برای خریداری نمودن 3000 عدد روغن آنکو گرفته به منفعت شخصیش صرف نموده است. همین طریق نامبرده 28 آگوست سال 2021 برای فریب به باوری مرد 33 ساله ساکن نویه مشچو در آمده. از او 113,000 سامانی برای خریداری نمودن 1800 عدد روغن آنکو گرفته به منفعت شخصیش صرف نموده است. نسبت گمان برشونده پرونده جنایتی با ماده 247 قسم 4 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان آغاز کرده شده تفتیشات ادامه دارد. مرکز مطبوعات وزارت کارهای داخلی تاجیکستان خبر داد که شب 27 سپتامبر سال 2021 تخمینا ساعت 01:30 دقیقه راننده автомашین تمغه تویوتا سیف علی فیضلی سال تولدش 1978 ساکن نویه دوستی هنگام حرکت از سمت شهر باختر به سمت نویه قبادیان در حدود جماعت دهات دیقان‌آباد از عهده اداره واسطه نقلیات نبرآمده از راه اساسی به قسمت راست راه برآمده به سینچوب کنار راه برخورده автомашین را چپه نموده است. در نتیجه مسافران داخل автомашین مذکور دولتوف بهرام‌الدین سال تولدش 1986 شیرخانوف کامران سال تولدش 1996 شریپوف دوستمراد سال تولدش 1980 ساکنان جماعت دهات دیقان‌آباد و خود راننده автомашین مذکور سیف علی فیضلی در جای حادثه به هلاکت رسیدند. صبح بر وقت 27 سپتامبر تخمینا ساعت 5:20 دقیقه راننده автомашین تمغه اوپل استرا شوعزیزوف شریف بیگ سال تولدش 1991 ساکن نویه دوستی هنگام حرکت از سمت شهر باختر به سمت نویه دوستی در شهرهای ماشینگرد دوشنبه 5 پایان واقع در حدود نویه بلخی از عهده اداره واسطه نقلیات نبرآمده به پایدیوار بتونی برخورده автомашین را چپه نموده است. در نتیجه راننده автомашین مذکور جراحت‌های گوناگون جسمانی برداشته در بیمارخانه بستری گردیدند. مسافر داخل автомашین حیدروف امیرجان سال تولدش 1992 ساکن امین نویت جراحت وزنین جسمانی برداشته در جای حادثه به هلاکت رسیده است. از روی این حادثه ها تحقیقات ادامه دارد.